بسم الله الرحمن الرحيم. تنوین و نون ساکن. تا الف دو زبر تن، تا نون زبر تن، تا دو زیر تن، تا نون زیر تن، تا دو پیش تن، تا نون پیش تن. سا الف دو زبر سن، سا نون زبر سن، سا دو زیر سن، سا نون زیر سن، سا دو پیش سن، سا نون پیش سن. جیم الف دو زبر جن، جیم نون زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم نون زیر جن، جیم دو پیش جن، جیم نون پیش جن. دال الف دو زبر دن، دال نون زبر دن، دال دو زیر دن، دال نون زیر دن، دال دو پیش دن، دال نون پیش دن. مشق عین الف زبر عا، دال دو زبر دن عادن، سین واو زبر سو، حمزہ دو زیر ان سو ان، قاف زبر قا، را یا زیر ری قری، با دو پیش بن قریب، فا زبر فا، میم نون زبر من فمن، عین زبر ع، ظا یا زر ضی عضی، میم دو پیش من عظیم، کاف نون پیش کن، میم زبر ما، را زبر را مرا، ضاد دو پیش زن مرض، را زبر را، سین واو پیش سو رسو، لام دو پیش لن رسول، شین یا زبر شی، حمزہ الف دو زبر ان شی ان، غین زیر غی، شین الف زبر شا غشا، واو زبر و غشا و، تا دو پیشتن غشاوتن، غین الف زبر غا، سین زیر سی غاسی، قاف دو زیر قن غاسقن، ہا پیش ہو، دال دو زبر دن ہدن.